امشب در 24 آغاز فعالسازی مکانیزم ماشه توسط بریتانیا، فرانسه و آلمان. لندن، پاریس و برلین میگن تهران به تعهداتش در برجام پایبند نبوده، اما اروپا برای مذاکره آماده است. استقبال وزیر خارجه آمریکا از تصمیم متحدان اروپایی درباره جمهوری اسلامی. اعلام آمادگی روبیو برای همکاری بیشتر با اروپا برای بازگشت تحریم‌ها علیه ایران. و تهدید تهران به توقف همکاری با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در واکنش به فعال شدن مکانیزم ماشه. جمهوری اسلامی میگه این اقدام غیرقانونیه و بی پاسخ نمیمونه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه آمریکا با استقبال از تصمیم 3 کشور اروپایی برای اعمال مکانیزم ماشه علیه جمهوری اسلامی گفته واشنگتن همچنان برای تعامل مستقیم با تهران با هدف دستیابی به یک راه حل مسالمت‌آمیز برای مسئله هسته‌ای آماده است. در نامه ارسال شده به شورای امنیت، فرانسه، آلمان و بریتانیا تأکید کردند تعهد اونها به راه حل دیپلماتیک همچنان استواره. در این نامه 3 قدرت اروپایی تأکید کردند که تا 30 روز آینده برای مذاکره با ایران که بتونه این روند رو متوقف کنه آماده‌اند. همکارانم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک و سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی با ما هستند. مریم، بالاخره ثانیه 90 رسید. جمهوری اسلامی وارد مرحله فعال شدن مکانیزم ماشه شده و اگر اتفاق خاصی نیفته تحریم‌های بین‌المللی تا 30 روز دیگه شروع خواهند شد. همینطور فرداد، در 4 سال گذشته که من اینجا در مقر سازمان ملل بودم، در هر جلسه شورای امنیت از جمهوری اسلامی ایران انتقاد میشد برای اینکه تعهدات خودش رو بهش عمل نکرده و پی در پی قطعنامه‌های شورای امنیت سازمان ملل در مورد برنامه هسته‌ایش و همچنین در مورد برجام رو نقض کرده و حالا امروز روز بسیار شلوغی اینجا در سازمان ملل با واکنش‌های گسترده به فعال شدن مکانیزم ماشه. می‌دونیم که کشورهای فرانسه، آلمان و بریتانیا ساعاتی قبل توسط یک نامه که به شورای امنیت و دبیرکل سازمان ملل فرستادند روند مکانیزم ماشه رو فعال کردند و بنابراین برگشت همه تحریم‌های سازمان ملل علیه جمهوری سازمان ملل امروز اینجا در همین سالن پشت سر من شروع شد. کشورهای اروپایی در این نامه تاکید کردند که جمهوری اسلامی به تعهدات خودش پایبند نبوده و زمان بازگرداندن تحریم‌های سازمان ملل علیه جمهوری اسلامی فرا رسیده. در این نامه یک بار دیگه تاکید شده فرداد که برنامه جمهوری اسلامی تهدیدی هست برای صلح و امنیت بین‌المللی و این کشور از نظر حقوقی، یعنی این کشورهای اروپایی از نظر حقوقی تحت ماده‌ای در قطعنامه 2231 شورای امنیت که برجام رو تایید کرده بود حق دارند که خواستار برگشت همه این تحریم‌ها بشن. کشورهای ایسه در این نامه تاکید کردند که با وجود چندین دور گفتگوها با جمهوری اسلامی پس از حملات آمریکا و اسرائیل در ماه ژوئن تعهدات ملموس و کافی از سوی تهران مشاهده نکردند. همزمان این 3 کشور در نامه خودشون نوشتن که متحد هستند که از تمام ابزارهای دیپلماتیک در 30 روز آینده استفاده بکنند تا مطمئن بشن که ایران هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نخواهد کرد و به ایران 30 روز فرصت دادن. همزمان که این روند داره همینطور به صورت خودکار طی مراحل میشه، زمان دادن به جمهوری اسلامی که پای میز مذاکره بیاد، از مواضع خودش کوتاه بیاد و به خواسته های کشورهای اروپایی رسیدگی بکنه. یکی از خواسته ها همین دوباره آغاز کردن مذاکرات با ایالات متحده آمریکا هست و همچنین همکاری جمهوری اسلامی با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. همزمان در این نامه ذکر شده که تعهد این کشورها به یک راه حل دیپلماتیک باقی این موضوعی که روسیه اون رو رد میکنه. دقایقی قبل نماینده یا همون کاردار سفارت روسیه در سازمان ملل اینجا یک بیانیه خبری داد به خبرنگاران اینجا و گفت که در واقع غربی ها زمان دیپلماسی رو ندادن، وقت دیپلماسی رو ندادن. این چیزیه که اروپایی‌ها برعکسش رو میگن ما تمام زمانی رو که لازم بود در اختیار جمهوری اسلامی قرار
قرار دادیم، ولی جمهوری اسلامی در واقع از این مذاکرات شانه خالی کرد. به هر حال قراره که فردا هم اینجا در شورای امنیت یک جلسه در مورد همین مکانیزم ماشه برگزار بشه. روسیه و چین یک پیشنویس قطعنامه رو نهایی کردن، ولی هنوز معلوم نیست که آیا این قطعنامه بتونه به نتیجه برسه، به خاطر اینکه امکان داره خیلی امکان داره که از سوی کشورهای غربی وتو بشه. فردا و سمیرا، اونجایی که تو هستی در وزارت خارجه آمریکا، رئیس دستگاه دیپلماسی آمریکا استقبال کرده از تصمیم طرفای اروپایی، ولی به نظر میرسه که او هم همچنان نیم نگاهی داره به راه حل دیپلماتیک. استقبال کرده. از ماه‌های پیش آقای روبیو در تماس‌های تلفنی با 3 همتای اروپایی خودش در رابطه با مکانیزم ماشه صحبت کرده بود. از ماه‌ها پیش یک خبری آمده بود به نقل از منابع آگاه که ایالات متحده از کشورهای اروپایی خواسته که مکانیزم ماشه رو فعال بکنند. از اون زمان تا به امروز راه‌های گوناگونی رو کشورهای اروپایی سعی کردن طی بکنن تا به دیپلماسی یک فرصتی داده بشه که این اقدام رو انجام ندند. اما می‌دونیم که روز گذشته با آقای روبیو تماس تلفنی داشتن. در اون تماس تلفنی با آقای روبیو گفتند که ما این رو فعال خواهیم کرد و الان که دیگه به شکل رسمی همه این اتفاقات افتاده، مکانیزم ماشه رو فعال کردند، آقای روبیو هم آمد بیانیه‌ای داد، استقبال کرد از این اقدامی که کشور اروپایی انجام دادند، از لیدرشپ اینا، از رهبری و هدایت این پروسه که کشور اروپایی بر عهده گرفتند استقبال کرد. درسته که در پاراگراف آخر بیانیه آمده که ایالات متحده همچنان آماده هست برای انجام مذاکرات مستقیم. فرداد که تو میگی که انگار نیم نگاهی داره به بحث مذاکره، اما پاراگراف بالاش خیلی روشن میگه که در این 30 روز باقی مانده ما هر چه که لازم باشه با کشورهای اروپایی، با شورای امنیت انجام خواهیم داد تا این مکانیزم و این پروسه تمام بشه و تحریم ها برگرده. یعنی این قطعیتی که در بیانیه آقای روبیو مشاهده میشه نشون میده که ایالات متحده مصره که تا مرحله پایانی، یعنی تا زنده شدن تمامی 4 قطعنامه تحریمی تنبیهی علیه جمهوری اسلامی پیش بره. آقای روبیو در بیانیه خودش اشاره هم کرده به اون ممراندوم یا تفاهم نامه یا یادداشت ریاست جمهوری که آقای ترامپ آمد، اگر یادت باشه چند روز بعد از اینکه آمد در کاخ سفید یک دونه امضا کرد، یادداشت ریاست جمهوری علیه جمهوری اسلامی، و خواستار برگشت تمامی تحریم‌ها و فشار حداکثری شد. در اونجا اشاره کرده بودند به این فشاری که قرار هست به جمهوری اسلامی بیاد. آقای روبیو امروز در بیانیه به اون اشاره میکنه و میگه همونطور که رئیس جمهور در اون یادداشت ریاست جمهوری خواهان این شده بود، ما تا آخرش هستیم، پیش خواهیم رفت، با شورای امنیت، با کشور اروپایی همکاری خواهیم کرد که به سرانجام برسه. در نهایت میگه ولی ما آماده هستیم برای مذاکره مستقیم. از زمانی که جنگ رخ داد به بعد ایالات متحده به مراتب اشاره کرد که ما تنها مذاکره مستقیم میکنیم. آقای ویتکاف اومد گفت که فایده نخواهد داشت مذاکره غیر مستقیم و ما چند روز پیش از علی خامنه‌ای شنیدیم که مذاکره مستقیم اینها انجام نخواهند داد و تمام کرد علی خامنه‌ای حتی در جاهای بحث مذاکره رو به کل با ایالات متحده منتفی دانست و گفت مسئله‌ای که جمهوری اسلامی با آمریکا داره حل شدنی نیست. الان در جایی ایستادیم که تا 30 روز آینده قطعنامه‌های تنبیهی که از تابستان 85 تا خرداد 89 در یک اقدام جمعی و تدریجی علیه جمهوری اسلامی وضع شد، همگی اینها یک شب زنده خواهد شد. تحریم‌های بانکی، بیمه، حمل و نقل، همه اینها تسلیحات متعارف در رابطه با ایرانی که الان دنبال پدافند هوایی است، دنبال نیروهای هوایی است، همه اینها در 30 روز آینده زنده خواهد شد. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در واشنگتن از وزارت خارجه و همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی و شهیر شهیدسال تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران، هر دو از واشنگتن با ما هستند. خانم برادوست، چه چیزی اتفاق افتاد که جمهوری اسلامی خودش رو وارد چنین ریسک بزرگی کرده که حالا با تحریم‌های کامل بین‌المللی روبرو بشه؟ آیا از منظر تهران هیچ راهکار سیاسی و دیپلماتیکی وجود نداشت که بتونه طرفای اروپایی رو راضی کنه؟ خانم برادوس، فکر میکنم میکروفونتون قطع هست. اگر باز بکنید میکروفونتون، ممنون میشه.
نه متاسفانه هنوز صداتون رو نداریم. تا همکارانم با شما ارتباط برقرار کنم ببینیم مشکل از کجاست. من همین سوال از آقای شهید ثالث میپرسم. آقای شهید ثالث، این هزینه بدون شک سنگین دست کم در بهترین حالت اقتصادی برای ایران خواهد داشت، نه فقط برای حکومت بلکه برای مردم این کشور. چه شد که جمهوری اسلامی از این فرصت کوتاهی که داشت استفاده نکرد که به یک شکلی اروپایی ها رو راضی کنه، علیرغم اینکه 12 روز هم جنگ با اسرائیل و آمریکا رو تجربه کرد؟ ببینید آقای فرساد، در مرکز این درگیری برنامه غنی‌سازی است. یعنی از سال 2003 که مسئله رو شد، اگر یادتون باشه بین سال 2003 تا 2005 با پادرمیونی همین سه کشور اروپایی قرار شد غنی‌سازی رو متوقف بکنن و به یه توافقی برسن در مورد برنامه هسته‌ای ایران. 2 سال طول کشید. در سال 2005 که تقریبا آخرای ریاست جمهوری آقای خاتمی بودش، آقای خامنه‌ای دستور داد. اون موقع چون دستگاه‌ها تمام پلم شده بود، تمام سانتریفوژها و همه دستگاه‌ها پلم شده بود، دستور داد پلم رو شکستن و از اونجا غنی‌سازی شروع شد. از سال 2005 تا امروز که 20 سال میگذره، مرکز درگیری، حالا درسته که مسائل دیگه نمیدن نیابتی، موشکی، این و اونم مطرح بوده، ولی مرکز درگیری ها مسئله غنی‌سازی بوده و این چیزی بوده که هزینه خیلی سنگینی ایران براش پرداخته. آقای حسین صلاح‌ورزی که رئیس سابق اتاق بازرگانی هستش برآورد کرده بود 1.2 تریلیون دلار فقط در 11 سال بین 1390 تا 1401 به ایران خسارت وارد شده در اثر تحریم‌ها که مرکزش مسئله غنی‌سازی. الان هم اگر شما ببینین آقای ترامپ فشارش رو مسئله غنی‌سازی است و اینکه ایران به بمب اتمی دست پیدا نکنه، همش متمرکز غنی‌سازی. و آقای خامنه‌ای به هیچ وجه نمیخواست و نمیخواد هنوز هم، حالا تا این لحظه که ما داریم صحبت میکنیم، زیر بار این مسئله بره که مسئله غنی‌سازی متوقف بشه و این مشکلات به نظر من نهایتاً از همینجا شروع شد و ادامه هم خواهد داشت. آیا به یک فرمولی میتونن برسن؟ حالا یه چیزایی مطرح شده که اگر خواستیم من در قسمت بعدی حالا راجبش صحبت میکنم. حتما. خانم برادوس، همه نشانه ها، چه حرفایی که مقامات جمهوری اسلامی میزنن، چه حرفایی که رهبر جمهوری اسلامی زده، چه اتفاقات دیپلماتیکی که الان داره میفته و شاید در این لحظه مهمترینش همین فعال شدن روند مکانیزم ماشه، نشون میده که جمهوری اسلامی خودش رو برای یک رویارویی بزرگ نه فقط با اسرائیل و آمریکا بلکه با جهان آماده کرده. نه؟ از نظر حرفی بله، از نظر واقعیت نظامی خیر. چون که چیزی که برای من خیلی جالب بود، دوست دارم با شما بینندگانتونم به اشتراک بذارم، اینه که در جمهوری اسلامی به نظر من یک کئاس، یک به هم زدگی سیاسی وجود داره. شما میبینید از تمام اکثر نمایندگان مجلس و هر کسی هست در مورد سیاست خارجه، در مورد استراتژی کشور، در مورد تمام مسائل دارن در مطبوعات صحبت میکنن از هر مقامی که هستن و تنها چیزی که نمیخوان در موردش صحبت کنن در مورد مسائل داخلی کشور هست. که این چرا میگم یک کئاسه؟ چون تو سیاست خارجی باید یک سیاست منسجم و تعریف شده‌ای داشته باشید برای هر کشوری، مخصوصا تو این موقعیتی که الان موجود داره. باید هر حرکتی، هر حرفی، هر تاکتیکی که استفاده میکنید بر حسب اون منافعی که دارید یا اون موقعیتی که قرار دارید در نظر استراتژی، باید یک تعریفی باشه که بتونه بهت کمک کنه، نه اینکه الان از هر دری یک سخنی داره میاد از طرف جمهوری اسلامی و برای هر کسی که بخواد این سخنان رو چه علیه جمهوری اسلامی استفاده کنه چه به نفعش، دارن از هر طرف یک تحلیلای وجود داره. یعنی این سردرگمی که در مقامات جمهوری اسلامی وجود داره یا این سخنانی که خب وقتی که میگیم تمام این مقامات دارن صحبت میکنن، برای ما سخته بخوایم بگیم تمام این حرفا رو تحلیل کنیم، ولی کسایی که خب تا حدودی میشه گفت قدرت حرفشون قوی تر نسبت به خارج از ایران و به حرف اونا داریم گوش میکنیم، چیزی که میبینیم اینا مثلا وزیر خارجه است که خب مطمئنا زیر نظر رهبری داره صحبت میکنه، رهبر جمهوری اسلامی. وقتی سخنان اینا رو داریم نگاه میکنیم میبینیم تماما نه اینکه مثلا اگه تمام صحبت‌های عراقچی رو در نظر بگیریم میگفتن که اصلا غیر قانونیه اسنایپر یا مکانیزم ماشه رو فعال کردن، که اصلا نشون میده تا چه حدی لول پایین‌تر دارن صحبت در یک سطح بین‌المللی و حقوق بین‌المللی چقدر در سطح پایین‌تری آگاهن یا مصرانه دارن خلاف
واقع رو دارن میگن. وقتی که صحبت اینا رو داریم میبینیم که از نظر حرفی کاملا آماده جنگ هستن، میخوان دوباره در مقابل مثلا اگر کیهان زیر نظر خامنه‌ای رو در نظر بگیرن، میگه ما باید حتما عکس العمل نشون بدیم در مقابل اکتیو شدن یا فعال شدن مکانیزم ماشه. خب اگه شما تهدید میکنید که میخواید مقابلتاً عمل انجام بدید و مقابل کشور اروپایی بایستی، شما چه آپشن هایی دارید، چه گزینه هایی در دست دارید؟ و حالا بماند که شما جمهوری اسلامی 2006 که وقتی رفت ضمن فصل هفتم سازمان ملل با جمهوری اسلامی الان 2025 کاملا متفاوته. وقتی 2006 این سانکشن ها یا تحریمات در مقابل جمهوری اسلامی گذاشته شد به خاطر برنامه هسته‌ای بود و جمهوری اسلامی به خاطر برنامه هسته‌ای جزو کشورهایی شد که برنامه هسته‌ایش به خاطر امنیت جهانی، فعالیت علیه امنیت و صلح جهانی بود. امنیت و صلح هر دو تا مورد طبق همین منشور یا همین فصل. ولی الان جمهوری اسلامی قبل از اینکه مکانیزم ماشه فعال بشه که امروز داره فعال میشه، جمهوری اسلامی در بین کشورهای بین‌المللی به عنوان تهدید برای امنیت بین‌المللی تعریف شده است اوردی. یعنی کانسپت امنیت بین‌المللی جمهوری اسلامی بعد از اون عملیات حوثی‌ها در دریای سرخ، عملیات جمهوری اسلامی در خارج از مرزهای ایران، کاملا به عنوان یک مشکل معضل امنیتی جهانی معرفی شده. برای همین هم هست به نظر من الان فعال شدن مکانیزم ماشه خیلی هم میتونه حتی اون بندی که ما در مورد تهدیدهای در مورد تحریم‌ها بیشتر صحبت میشه، اگه اسنپ یا مکانیزم ماشه فعال بشه. به نظر میسه که ارتباطمون با خانم برادوس مختل شده. اگر بتونیم در ادامه دوباره با ایشون برمیگردیم. همکاران دارن اشاره میکنم که ظاهرا ارتباطمون با همه مهمان هامون از جمله آقای شهید ثالث هم فعلا مختل شده. اگر بتونیم در ادامه به این بحث برمیگردیم. به نظر میسه که همه بازگشتن. آقای شهید ثالث، ارتباطمون برای لحظاتی با هر دو شما قطع شد. با شما ادامه میدم. ارزش هر قانونی به اعمال شدن او هم هست دیگه تا اندازه. خیلی ها در مورد این که این تحریم ها بین‌المللی هستند و خیلی عواقب بزرگتری برای جمهوری اسلامی دارن حرف میزنن، ولی اینطور نیستش که همین الان هم بلک راک و HSBC و نمیدونم PNG در ایران سرمایه‌گذاری‌های بسیار گسترده‌ای دارن. یک کالا هست عمدتاً و او هم فروش نفت هست و همین الان هم ایالات متحده آمریکا تحریم‌های ثانوی خودش رو اونقدر دست کم در دریاهای آزاد داره اعمال نمی‌کنه. چه تضمینی وجود داره که با فعال شدن کامل مکانیزم ماشه کشورهای دیگری که شاید به اندازه اتفاقا ایالات متحده یا طرف‌های اروپایی همزده نفت نیستند بخوان که حتما به دنبال اعمال اونها باشند برای ممانعت از فروش نفت ایران؟ سوال خوبی. ببینید یه موقع هستش ما داریم راجع به تحریم‌های آمریکا صحبت می‌کنیم. تحریم‌های آمریکا ما دیدیم که نه در زمان بایدن و نه الان، هرچند که در دوره قبل ترامپ خب یه مقدار مراعات کردن، ولی الان این دوره چون با مسئله تعرفه ها پیش اومد و دیگه اون تهدید و اون سلاحی که ترامپ بتونه استفاده بکنه تقریبا از دستش گرفته شد، ما دیدیم زیاد چین وقعی نگذاشت و مسئله‌ای که مطرح می‌کرد مسئله حاکمیت ملی و ساورنتی بود. میگفت ما تصمیماتمون رو موکول نمی‌کنیم به اینکه کاخ سفید به ما چی دیکته میکنه. این به اصطلاح استدلالی بودش که چین میکرد. چرا من اینقدر تکیه میکنم رو چین؟ برای اینکه بین 90 تا 92% نفت ایران به چین فروخته میشه. یعنی اگر به نحوی چین پاشو عقب بکشه امروز از این 1.5 میلیون بشکه نفت، من فکر میکنم شاید یه چیزی در حدود 3,200,000 بشکه بیشتر ایران نتونه بفروشه. حالا چه فرقی داره این تحریم ها در پاسخ به سوال شما که سوال خوبی هم هستش؟ تحریم های سازمان ملل از نظر یک کشوری مثل چین که خودش اصل پایه های سازمان ملل هست، عضو دائم سازمان ملل هست، نظام بین المللی بر اساس یکی از این کشورها که چین هستش به اضافه 4 کشور دیگه ساخته شده. در نتیجه چین درسته که ممکنه با آمریکا سرشاخ بشه و شده و تحریم ها هم وقعی نگذاشته بهش، ولی این دیگه اینجا مسئله به اصطلاح سازمان ملل و یک قانون بین المللی است که خود چین به قطعنامه 1929 که تقریبا تمام قطعنامه‌های قبل از خودش رو پوشش میده رأی مثبت داده.
رأی ممتنع نداده، رأی مثبت داده. روسیه هم همینجور. یعنی تحریم هایی که سازمان ملل میذاره، حالا اینکه اثر بخشش چقدره البته روی اقتصاد ایران نیست، چون عمدتاً مسئله سپاه هست و اون ما باید حالا توی یه بحث دیگه مطرح کنیم که چرا تحریم سپاه ممکنه به تحریم کل اقتصاد ایران منجر بشه. ولی به نظر من گزارشی که رویترز داده میگه نفت ایران 50% توسط، حالا این گزارش رویترز هست، شاید هم بیشتر باشه، 50% توسط سپاه کنترل میشه و چین کشوری نیست به عنوان عضو ثابت و با حق وتو که رأی داده به 1929 بیاد این رو نقض بکنه علیه رأی خودش و هیچ دلیل نداره این کارو بکنه، بیاد با شرکت‌های معامله بکنه که زیر پوشش سپاه هستن و میدونه که سپاه زیر تحریم رفته. این تضمین ضمانت اجرایی که شما میگین از اینجا میادش، حداقل برای چین که 90% نفت ایران رو فعلا که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم خریداری میکنه. ممنونم از هر دوی شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران، هر دو از واشنگتن. وزیر خارجه جمهوری اسلامی اقدام بریتانیا، فرانسه و آلمان رو برای فعالسازی مکانیزم اسنپ بک و بازگردوندن تحریم‌های سازمان ملل علیه ایران غیر موجه توصیف کرده و گفته ایران برای حفظ حقوق و منافع ملیش پاسخ لازم رو به این اقدام خواهد داد. سخنگوی هیئت رئیسه مجلس هم گفته آمریکا باید به علت نقض برجام تنبیه و اروپایی‌ها هم باید به علت عدم تعهد به برجام توبیخ بشن. نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل با پستی در شبکه اکس تهدید کرده اعضای شورای امنیت در لحظه سرنوشت ساز قرار دارند یا از پیشنویس روسیه و چین برای تمدید فنی و ادامه دیپلماسی حمایت کنند یا با فعالسازی مکانیزم ماشه موجب عواقب جدی بشن. مرکز پژوهش‌های اتاق بازرگانی ایران پیشبینی اعلام شده این نهاد درباره قیمت دلار رو تکذیب کرده و گفته این گزارش رسما تایید نشده. پیشتر اتاق بازرگانی ایران از احتمال افزایش نرخ ارز به 165,000 تومان و تورم 90% در صورت فعال شدن مکانیزم ماشه خبر داده بود. در واکنش روزنامه همشهری با انتقاد شدید از این گزارش اون رو التهاب آور خونده. همکارم مرتضی کاظمیان از لندن و محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ما هستن. ممنونم از هر دو شما. مرتضی با تو شروع بکنم. این تهدیداتی که از جمهوری اسلامی داریم میشنویم، اگر کسی در سیاره دیگر باشه و ناگهان به زمین بیاد شاید فکر کنه جمهوری اسلامی ایالات متحده آمریکاست. چه ابزارهایی، چه اهرم‌هایی واقعا تهران در دست داره که اینقدر علنی و خیلی با قاطعیت جهان رو، ایالات متحده رو، آمریکایی‌ها رو عملاً در این موقعیت تهدید میکنه؟ این فرداد به نظرم به تحولات منطقه به قبل از 7 اکتبر و بعد از 7 اکتبر تقسیم شده و همینطور تحولات مرتبط با ایران هم به قبل از جنگ و بعد از جنگ. به نظر میرسه که مقام‌های جمهوری اسلامی به ویژه شخص اول نظام در ایران همین دسته‌بندی رو قبول دارن، اما با یک تفاوت، اینکه همچنان اینها رویکرد خودشون رو دارن و سیاستگذاری خودشون رو انجام میدن، یعنی بی‌اعتنا به واقعیت‌هایی که در حوزه واقعی اقتصاد و اجتماع و معیشت مردم ایران و البته مسائل سیاسی کشور جریان داره، همچنان مستظهر میدونه خودش رو به فعالیت‌های موشکی، به اقدامات به نوعی بازدارنده موشکی و تهدید منافع آمریکا در منطقه. تهدیدی که اوج اون شاید همین چیزی باشه که قالیباف 2 روز پیش گفت و اینکه گستره جنگ به منطقه به حوزه‌های مختلف از جمله سیاسی و اقتصادی خواهد کشید. این اون جایی است که به نوعی یک تهدید شبه رجزخوانی رو ایجاد کرده در ایران و کار میرسه به جایی که علی خامنه‌ای در همین سخنرانی 3-4 روز پیش خودش تاکید کرد که مذاکره مستقیم با آمریکا، کسانی که توصیه میکنن اینها ظاهربین هستند و این مسئله حل ناشدنی است.
وقتی که علی خامنه‌ای مذاکره با آمریکا رو حل ناشدنی توصیف میکنه، یعنی همین که متاسفانه عملا هسته سخت قدرت در جمهوری اسلامی عزم خودش رو جذب کرده برای پیگیری پروژه های خودش، پروژه هایی که متوهمانه هستند و بی‌اعتنا به واقعیت های جاری در داخل کشور، تا اونجایی که فقط ما شاهد به حال سر دادن شعار و تهدید هستیم. یعنی اون چی که در همین چند روز گذشته رخ داده در رزمایش‌های مختلف، چه دریایی، چه موشکی، چه حتی اظهار نظر رئیس مجلس شورای اسلامی، همه نشون میده که فقط ما ادبیات تهدید رو شاهد هستیم، اون هم بر یک مبنای مهم استوار شده. به گمان من اینکه جمهوری اسلامی تهدید اصلی رو جنبش‌های اعتراضی مردم در داخل کشور میدونه و بر این باوره که با سرکوب میتونه مانع از تغییر وضعیت کلان کشور بشه و از طرف دیگه هم این فرض رو داره که تهدیدها یا حملات خارجی از جمله اون چیزی که خب در جنگ 12 روزه رخ داد نمیتونه منجر به سرنگونی حاکمیت سیاسی بشه. این نگاه کلان، یعنی اینکه تهدید اصلی مردمن اما با سرکوب مردم میتونیم وضعیت رو تغییر بدیم و از همه مهمتر اون توهمی که داره در رابطه با انسجام اجتماعی، به شکل حیرت انگیزی همچنان فکر میکنه که مردم حامی حکومت هستن. اون همبستگی ملی یا همدلی اجتماعی در جنگ 12 روزه رو مساوی میکنه یا تحریف میکنه به نفع خودش که مردم گویی حامی حکومتن. من همینجا اشاره کنم به ساعتی پیش یک اظهار نظری از قالیباف همین امروز منتشر شد که جالبه، میگه ما باید برگردیم به مردم، اما مردم از نظر اون کیان؟ شبکه مسجدی. میگه باید بریم به طرف تأسیس قرارگاه‌های مسجدی. یعنی هنوز حاکمیت بر این توهم یا گمان هستش که حامیان او در مساجد یا به تعبیری بدنه اجتماعی حاکمیت این تمام رو داره که با سرکوب یا با مقابله با جنبش‌های اعتراضی بتونه وضعیت رو مستقر حفظ کنه و البته در حوزه سخت افزاری هم با تکیه بر توان موشکی خودش بتونه مقابله کنه با هر تهدیدی و به خاطر همینه که به شکل واقعا غیر ملی، ضد ملی، بی‌اعتنا هستش به همین مکانیزم ماشه، به تبعات هولناک اقتصادی اون که مهمانان قبلی برنامه توضیح دادن. من الان وارد این حوزه نمیشم و طبیعتاً ابعاد عوارض خسارتبار اون برای مردم ایران چیزیه که فقط حکومت فکر میکنه که با کالابرگ الکترونیکی یا با بخشی از مدیریت حوزه‌های اقتصاد و اونچنان که گفتم با سرکوب جنبش‌های اعتراضی بتونه مانع از تغییر وضعیت کلان بشه. به خاطر این متاسفانه با یک وضعیتی شاهد هستیم که همه راه‌ها ختم میشه همچنان به توهم علی خامنه‌ای و این رو هم اشاره کنم متاسفانه در بلوک قدرت چهرهایی مثل حسن روحانی، حالا هاشمی رفسنجانی بماند یا جواد ظریف که اینها بتونن مقابل راهبردهای کلان خامنه‌ای اظهار نظر مخالف و قاطع داشته باشن وجود دیگه نداره یا اساساً همه تابع علی خامنه‌ای هستن و به خاطر این اون مجموع نیروهای نظامی یا کسانی که پیرامون خامنه‌ای شکل گرفتن فاقد تحمیل مصلحت‌ها یا تحلیل‌های عملگرایانه به علی خامنه‌ای هستن. این وضعیتی که کشور رو داره میبره به یک وضعیتی که واقعا نه در آستانه پرتگاه که در آستانه افتادن به یک پرتگاه بزرگ هستش. آقای ماشینچیان، اتاق بازرگانی حالا از این تحلیلش تا اندازه عقب نشینی کرده و گفته برای انتشار نبود و تحلیل داخلی بوده، ولی دو سه تا گزینه گذاشته. در بهترین حالت حرف از 115,000 تومانی شدن دلار هست، در بدترین حالتی که اونها توصیف کردن 165,000 تومانی و تورم بالاتر و بیکاری بیشتر. اما خب همین تاریخ اخیر جمهوری اسلامی نگاه بکنیم، حتی اون بدترین سناریویی را هم که مطرح کردن به نظر خیلی بدبینانه نمیاد. یعنی همین فقط دیروز تا امروز رو حساب بکنیم چیزی نزدیک 2,000 تومان دلار بالا رفته. چه به رقمیش حساب بکنیم چه به رشد درصدیش حساب بکنیم، با همین مسیر اگر پیش بره بین 25 تا 30 روز دیگه خیلی عجیب نخواهد بود اگر دلار 165,000 تومانی ببینیم. درود بر شما. کاملا درست می‌فرمایید. در طول 24 ساعت گذشته چیزی حدود 10% ارزش پول ملی سقوط کرده ظرف 24 ساعت و من قبول دارم که این تخمین رو اگر ما مراجعه کنیم به پترن ها، به ترند ها، به نمونه های قبلی که در خود ایران اتفاق افتاده، سال مثلا 91 92 رو ببینیم یا موارد دیگر رو وقتی بررسی می‌کنیم ملاحظه می‌کنید که این که 2/3 ارزش پول ملی مثلا کم بشه تا پایان سال
بسیار نزدیک و در دسترسه، یعنی عدد 160 تومان. ولی در کنارش خب ما تجربه 3 برابر شدن هم داشتیم دیگه. این رو ما هنوز حتی خاطرش خیلی کهنه نشده، زمانی که دلار 10,000 تومان بود، 10,300 تومان بود و ظرف مدت کوتاهی به 30,000 تومان رسید. اگر اون اتفاق بخواد تکرار بشه، خب ما دلار 300 تومانی خواهیم داشت تا پایان سال. مسئله اینجاست، اتفاقا من دیدم یکی از نقدهایی که وارد کرده بودن به تحلیل اتاق بازرگانی این بود که ما در سال 91 92 اونقدر آماده نبودیم برای مواجهه با این تحریم‌های شورای امنیت، ولی این بار خب شرایط اقتصادی، ساختار اقتصادی کشور خیلی آماده است. این کاملا در کمال احترام خدمت تحلیلگران و پژوهشگرانی که خیلی هاشون دوستان خوب من هستن، این تحلیل غلطیه. واقعیت این است که اتفاقاً الان جامعه جهانی و غرب خیلی آماده تره برای مواجه شدن ما، برای انفورس کردن، برای تحمیل کردن تهدیدهای جدی به ایران. دفعه قبل خب هیچ کدوم از اینها نبود. ناوگان اشباح الان کجاست؟ هنوز کم تک و توک به هر حال مواردی وجود داره که یعنی کشتی‌هایی هنوز دارن در دریا، ولی ناوگان اشباح تقریبا متلاشی شده. اون شبکه‌ای که اینها در عراق داشتن الان کجاست؟ اون امکاناتی که در دبی داشتن چه وضعیتی داره؟ در مالزی، اسپانیا، در اروپا، در امریکای شمالی، کانادا به همین ترتیب. میخوام بگم که اتفاقاً اون موقع امکانات زیادی وجود داشت که الان دیگه وجود نداره. جامعه جهانی شناخته این ساختار رو، فهمیده و برای مقابله با اون کاملا آماده است. و فراموش نکنیم زیر اگر فصل 7 اون موقع هر کشتی که مقصدش ایران باشه، هر کشتی که به هر حال به یه ترتیبی مربوط باشه، این رو میتونن متوقفش کنن، این رو میتونن بازرسی کنن. انفورس کردنش به هر حال میخوام بگم که خیلی راحت تره. و نکته دوم این است که سال 91-92 اقتصاد ایران به بحران‌های مشابه امروز دوچار و گرفتار نبود. امروز ایران درگیر ابر بحران‌هایی است که به گواه خود مسئولان تراز اول نظام که واقعا دشوار میکنه مواجه شدن رو با تحریم‌های شورای امنیت. در چنین شرایطی طبیعیه من تصور میکنم که اتفاقا به قول شما اتاق بازرگانی خیلی محافظه‌کارانه مواجه شده با این مسئله. این که تورم رو در مرز 90% مثلا بستن، به نظر من خیلی اتفاقا سخاوتمندانه است. 3 رقمی شدن تورم در این شرایط اصلا دور از دسترس نیست متاسفانه برای اقتصاد ایران. مرتضی، برای مدت‌ها تحلیلگران، سیاستمداران، اپوزیسیون، حتی چهره‌های سیاسی داخل ایران به خصوص مثلا تیپ‌های اصلاح طلبان در مورد تمام این عواقب خطرناکی که روی کرده نظام در مقابل جامعه جهانی داره هشدار دادن. ولی ما با بخش زیادی از این عواقب به خصوص در این چند ماه اخیر دیگه به شکل خیلی علنی روبرو شدیم، از جنگ گرفته تا الان فعال شدن مکانیزم ماشه تا تحریم‌های بیشتر. یعنی دیگه تصور این که خیلی بدتر از این خواهد شد خیلی کار سخت و دشواری نیست. چه هست که همچنان پادشاه بدون لباس لخت وسط خیابان داره راه میره و هیچ کس هم به نظر نمیرسه در داخل ایران یا جرأتش رو داشته باشه یا قدرتش رو داشته باشه که به او بگه دیر یا زود بالاخره از این پرتگاه همه پرتاب خواهند شد به پایین. این واقعیت اینه که خامنه‌ای میدونه که یک دوراهی بیشتر وجود نداره، یا به تعبیر ترامپ تسلیم یا اینکه بیسته در یک موقعیت جنگی. و چون تسلیم رو به معنای پایان جمهوری اسلامی طبیعتاً میدونه و پیامدهای اون برای علی خامنه‌ای هولناک هستش، اینه که اون راه دوم رو انتخاب کرده. یک زمانی میگفت نه جنگ میکنیم نه مذاکره میکنیم نه جنگ میشود، هم مذاکره کرد هم جنگ شد. اما الان مشکل اینجاست که خامنه‌ای داره خودش میبنده راه هر گونه مذاکره مستقیم با آمریکا رو. این که میگه در داخل کشور کسانی نگفتن یا پیشتر اگر گفتن گوشی شنوایی نبوده، من اشاره کنم یک بیانیه توصیه‌های ایمنی جبهه اصلاحات که همه در چارچوب جمهوری اسلامی ابراز شده با واکنش تند قضایی امنیتی روبرو شده، دادستانی کل وارد شده، رئیس قوه قضاییه وارد شده. طبیعیه که در یک چنین شرایطی
نشون میده که شخص اول نظام هیچ اعتنایی به این نفت‌ها نداره، نفت‌هایی که کاملا برای همه مکشوف و مشهوده و فقط مبنای علی خامنه‌ای اینه که نظام سیاسی او ادامه پیدا کنه. این که نظام سیاسی او ادامه پیدا کنه یک دوراهی بیشتر ظاهرا شکل نگرفته و وجود نداره. یا رفتن پای میز مذاکره و بستن همه پروژه هایی است که تا حالا حاشیه ساز شده، به ویژه انرژی اتمی، توقف غنیسازی، صفر کردن غنیسازی، پایان دادن به حمایت از نیروهای نیابتی به طور مشخص، یا اینه که علی خامنه‌ای طبیعتاً با این سرمایه‌گذاری نجومی که کرده دست بر نخواهد داشت و همینطور اضافه کنم فعالیت‌های موشکی که قطعاً یکی از مؤلفه‌های هر گونه مذاکره بعدی خواهد بود، از جمله به نظر من حتی با اروپایی که دیده موشک‌های جمهوری اسلامی به اسرائیل رسیده و مقام‌های ارشد حکومتی دارن تهدید میکنن که برد این موشک‌ها میتونه به اروپا هم برسه یا دامنگیر اروپا هم بشه. طبیعتاً علی خامنه‌ای تسلیم نخواهد شد یا این راه رو در پیش گرفته. راه دوم اینه که همونی که من گفتم، یعنی عملاً به خاطر اینکه بر این گمانه که میتونه با جنبش‌های اعتراضی مقابله کنه، با انسداد، با تحریف واقعیت، با سانسور، با سرکوب، عملاً پذیرفته که تبعات هولناک حتی یک جنگ مجدد رو به مردم ایران تحمیل کنه. ولی من گمان میکنم با اطمینان میشه گفت که اگر جنگ مجددی شکل بگیره به محدودیت اون 12 روز نخواهد بود و به ویژه توهم حکومت برای اینکه مردم مداخله نمیکنن در یک بزنگاهی خواهد شکست با همون جنبش‌های اعتراضی خیابانی. ممنونم از هر دو شما، مرتضی کاظمیان همکارم از لندن و محمد ماشینچیان پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. وزیر خارجه ایران میگه تهدیدهای مربوط به بستن تنگه هرمز از طرف مقامات جمهوری اسلامی مطرح نشده، بلکه به گفته او درخواست خبرنگاران یا افراد عادی در کشوره. عباس عراقچی گفته جمهوری اسلامی خواهان آرامش در خلیج فارس و آزادی کشتیرانی برای همه است. صحبت‌های آقای عراقچی در شرایطی که در هفته گذشته شماری از مقامات و رسانه‌های حکومتی بارها تهدید بستن تنگه هرمز در صورت اجرای مکانیزم ماشه رو مطرح کردند. اما حالا نگاه کنیم به اهمیت تنگه هرمز در تامین انرژی و تأثیر احتمالی بسته شدنش بر روند تامین سوخت در جهان. بنابر ارزیابی اداره اطلاعات انرژی ایالات متحده، تقریباً 1/5 انرژی مصرفی روزانه جهان از تنگه هرمز میگذره که مقصد بخش عمده از اون، یعنی بیش از 80% کشورهای آسیایی. بر اساس داده‌های اداره اطلاعات انرژی آمریکا، چین به عنوان بزرگترین وارد کننده انرژی در جهان روزانه حدود 5 میلیون بشکه نفت از مسیر تنگه هرمز دریافت میکنه، رقمی که اهمیت این گذرگاه رو در تامین انرژی این کشور پرمصرف به خوبی نشون میده. اما بر اساس داده‌های اداره اطلاعات انرژی آمریکا، هند هم بخش قابل توجهی از نیازهای انرژیش رو از مسیر تنگه هرمز تامین میکنه. روزانه حدود 2,100,000 بشکه نفت از این گذرگاه به دست این کشور میرسه. بنابر آمار اداره اطلاعات انرژی آمریکا، ژاپن هم از وارد کنندگان عمده نفت از مسیر تنگه هرمز به شمار میره. این کشور روزانه حدود 1,600,000 بشکه نفت از این گذرگاه دریافت میکنه. بر اساس همین اطلاعات، سهم اروپا و آمریکا هم از این گذرگاه انرژی در قیاس با کشورهای آسیایی بسیار کمتره. اروپا تنها حدود 2% از مصرف روزانه‌اش، یعنی معادل 450,000 بشکه نفت رو از تنگه هرمز دریافت میکنه و سهم آمریکا هم نزدیک به 500,000 بشکه نفت به طور روزانه است. دالغا خاتیناغلو، کارشناس انرژی از باکو با ماست. این داده‌ها خیلی جالب است آقای خاتیناغلو. در این حالی که ایالات متحده آمریکا و بعضی قدرت‌های اروپایی تا اندازه زیادی تأمین امنیت آبراه خلیج فارس و تنگه هرمز رو به عهده دارن، ولی این آمار به ما نشون میده بیشترین منفعت انرژی رو اتفاقا کشورهای آسیایی دارن میبرن. آیا بستن احتمالی تنگه هرمز از سمت جمهوری اسلامی عملاً یک اعلام جنگ به طرفهای مثل چین و هند نخواهد بود؟ بله، با سلام. دقیقاً اینجوریه. قبل از اینکه یک راست برم به سوال شما، فقط این رو بگم که برخلاف ادعای آقای عراقچی، مقامات جمهوری اسلامی بارها تهدید کردند که تنگه هرمز رو میبندن، از جمله محمد رضا رحیمی به معاون اول احمدی نژاد در دی‌ماه 1390 و بعداً وزیر دفاع احمدی نژاد بعد 10 روز
اعلام کردن که تنگه رو میبندن. سال 2019 در ماه مهر ژوئن ایران 6 کشتی نفتی یعنی نفتکش رو مورد حمله قرار داد در آبهای امارات و عمان و نهایتاً 1 سال بعد از اون حتی پایانه نفتی جاسک رو راه اندازی کرد که مدعی شد من دیگه به تنگه هرمز نیازی ندارم. به هر حال حالا برگردیم به سوال شما. در واقع ما وقت با آمارهای مثلا اتحادیه اروپا نگاه میکنیم، فقط عربستان در میان 10 کشور بزرگ صادرکننده نفت به اتحادیه اروپا هست. سهمش هم فقط 7%. و در مورد گاز مثلا LNG سهم قطر در صادرات LNG به اتحادیه اروپا فقط 10%. خود آمریکا الان دیگه بزرگترین صادرکننده LNG و یکی از مهمترین صادرکننده های نفت هست و چنان که شما اشاره کردین حدود 45% نفت وارداتی چین و هند نفتی هست که از تنگه هرمز میگذره و به غیر از اون 25% گاز مایع وارداتی چین و 50% گاز مایع وارداتی هند از تنگه هرمز هست. اما یک نکته بسیار مهمتر این که صادرات چین به کشورهای عرب حوزه خلیج فارس پارسال 288 میلیارد دلار بوده. رقم بسیار عظیمی هست. چین هرگز ایران رو نمیبخشه اگه اقدامی در اخلال تردد نفتکش‌ها یا کشتی‌های باری از تنگه هرمز بکنه. چقدر به نظرتون چنین اقدامی در صورت بالا گرفتن تنش‌ها، مثلا حمله احتمالی دوباره اسرائیل یا آمریکا، واقعا محتمله یا این یکی از اون تهدیداست که جمهوری اسلامی همیشه میکنه ولی دقیقه 90 وقتی پاش بیفته واقعا دست به چنین اقدام به نظرتون نخواهد زد؟ من فکر میکنم که ایران اگه این اقدام رو بکنه یک خودکشی برای خود ایران خواهد بود. یعنی ما مثلا آمارهای کپلر رو نگاه میکنیم، شرکت اطلاعات کالا، 100% نفت ایران از تنگه هرمز میگذره و اگه تجارت غیر نفتی ایران رو نگاه بکنیم 80% تجارت غیر نفتی ایران از بنادری انجام میشه که کشتی ها از تنگه هرمز میگذرن و لذا تجارت خارجی خود ایران مختل خواهد شد. من اشاره‌ای کردم به پایانه نفتی جاسک که ایران سال 2020 اون رو راه اندازی کرد، اما ما در ماه اکتبر پارسال که انتظار میرفت، یعنی گمان زنی وجود داشت که اسرائیل در مقابل حمله‌ای که ایران انجام داده پایانه خارک رو هدف قرار بده، ایران فقط برای 14 روز و به طور متوسط روزانه فقط 200,000 بشکه تونست از پایانه جاسک در دریای عمان بدون اینکه نیازی به تنگه هرمز داشته باشه صادرات نفت انجام بده. من آمارهای کپلر رو همین چند روز پیش گرفتم. از اکتبر پارسال تا حالا تأسیسات ذخایر نفت ایران در جاسک کلا خالی بوده. از این پایانه استفاده نمیکنه چون هزینه زیادی داره، یعنی 1000 کیلومتر رو بایستی از طریق خطوط لوله نفت رو به اونجا منتقل بکنه. نهایتا این رو میخواستم بگم که من اصلا باور نمیکنم که ایران همچین اقدامی انجام بده چون یک خودکشی برای ایران خواهد بود. ممنونم از شما. دالغا خاتینوغلو، کارشناس انرژی از باکو با ما. و قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا برای حدود 1 دقیقه به ونیز بریم، به فرش قرمز فستیوال ونیز، جایی که بسیاری از سینماگران سرشناس جهان از جمله تعدادی از چهره‌های سرشناس ایرانی در مراسم 82مین مراسم فستیوال فیلم ونیز حضور دارند. در جشنواره بین‌المللی فیلم ونیز امسال همونطور که گفتم بعضی از چهره‌های سرشناس ایرانی هم حضور دارن، از جمله در بخش ونیز کلاسیکس نسخه مرمت شده
شاهکار بهرام بیضایی باشو غریبه کوچک به نمایش آمده. در بخش رقابت افق‌ها هم فیلم مشترک بین‌المللی کمدی الهی به کارگردانی علی اصغری حضور داره. پیشتر امروز تصاویری که از ونیز مخابره میشد، محمد رسولوف کارگردان مستقل و سرشناس ایرانی که از ایران هم خارج شده بعد از ساخت فیلم اخیرش و عضو هیئت داوران هست رو دیدیم به همراه تعداد دیگر از چهره‌های سرشناس سینمایی ایرانی و بین‌المللی. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده از فرش قرمز فستیوال ونیز به پایان ببریم.